لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين، وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. تمام حاجتار مد نظر اشته دعای سلامتی امام یسر علیه السلام را انشاءالله تمامیم و یک جایی کی میخوانیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. عزاداران مظلوم کربلا، عاشقان ابا عبدالله الحسین علیه السلام، بیسی ازمو راجبی مکه و مدینه است و قراری شده که انشاءالله روزی باشه ای سرزمین واهی را زیارت کنی و نسبت دزی سرزمین یک آگاهیای داشته باشی که دزی سرزمین چی اتفاقهای افتاده است، دزی سرزمین چی تاریخهای از انبیا، چی تاریخهای از ائمه اطهار علیهم السلام است. یک از چیزایی که مسلم است انشاءالله وقتی مینا رسیدی بعضی از مثالایش را خدمت شما بیان منی. یک از چیزایی که خیلی درباره‌اش کتابها لیکای شده یا منی کتابها درباره‌اش لیکای شده امی است که دزی سرزمین امام زمان را زیاد ملاقات کردن. گاهی در عالم طواف است بعضیا امام خور دیدن، گاهی بین صفا و مروه است، گاهی در عرفات است و گاهی هم در مینا است و گاهی هم در شهر مقدس مدینه و جنت البقیع است. انشاءالله ما دمزی امید زنده است، ما دمزی امید که روزی باشه و ای چشمای گناهکاری از ما این لیاقت را پیدا کنه، این صلاحیت را پیدا کنه که بیتنه یعنی جمال مبارک یوسف زهرا را زیارت بیتنه. لہذا وقتی که دزی سرزمین موری گفتم یادگارهای زیادی از امام عصر علیه السلام است، یادگارهای زیادی از خاندان اطرت و طهارت است،
یادگارهای زیادی از خود رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. خلاصه سرزمینی است که پر از تاریخ اسلام است، سرزمینی است که نزول وحی شده، سرزمینی است که رفت و آمد جناب جبریل خیلی زیاد بوده و مکررن بوده، سرزمینی است که در این سرزمین قرآن مجید نازل شده، سرزمینی است که در این سرزمین رسول گرامی مبعوث به رسالت شده، سرزمینی است که در این سرزمین ولادت پاک رسول الله در این سرزمین، ولادت علی مرتضی علیه السلام در این سرزمین است، سرزمینی که یادگار انبیا است، سرزمینی که یادگاری از عشق و معرفت است، سرزمینی که وقت قد اخلاص بوری آبش شفا است، فضایش شفا است، لحظه لحظه سی شفا است، چرا که در هر لحظه ازی در هر جای ازی یادی از اولیاء خدا، یادی از انبیاء عظام است. و هدف ازی که خلاصه چرا در این ایام مکه و مدینه را انتخاب کردی، یک از هدف همی بوده که مثلا یک شور و هیجان ایجاد شونه، یک تڑپ ایجاد شونه که هر کسی که مستطیع هستند، خیلی ها مستطیع است، استطاعت ازیر درن ده حج بورن اما ده حج نموره، صبر منه که خوب پیر شدی ده آخری عمر که است یگو دن سهارا پیدا کدی باز موری که است ده حج. عالم چی بهتر است که ده عالم جوانی زمانی که خوب تکڑه است، استمنه داره، چی بهتر بوره، ولی ده هر عمر بوره و اشکال خاصی نداره. ولی اگر آدم مضبوط باشه، هم اراده مضبوط باشه، هم بدن قوی باشه و دزی سرزمین باشه و هم حوصلهش بسیار مضبوط باشه، او تیم ای سرزمین یک لذت دیگه داره. یکی از چیزها را که بعضی بندای خدا به عنوان لطیفه بیان میکردن، مخصوصا ایام حج که مشنه 9 ذوالحجه، 10 ذوالحجه، 11 و 12 ذوالحجه آجیا بسیار منده مشنن و مخصوصا که باین طواف یا مثلا امو اعمال حج تمتعرم که خانه خدا صفا و مروه اونارم که انجام بده در روز عید دیگه بسیار خستگی زیاد است. ایره به عنوان لطیفه بعضی ها گفتن که مثلا از طرف پرسان کرد که حج تو چطور تیر شد؟ گفت حج از ما خوب تیر شد، لیکن خدا هیچ دشمن را نصیب نکنه. گفت خدا هیچ دوست که است خلاصه نصیب نکنه. این آدم که است زیاد منده شده بود. خب ما آماده در این جای رسیدی، میخوای امشب یک مختصر ذکری از اجداد رسول الله کنی، تاکه وقتی که ذکر اجداد رسول الله مشنه لا محاله ذکر خانه خدا مشنه، ذکر مدینه مشنه. رسول گرامی اموتر که خبر دارین اسامی مبارک شی، دو نام بسیار کس معروف است، یک محمد است صلی الله علیه و آله و سلم و یک احمد است که من مطابق تاریخ محمد جدشی جناب عبدالمطلب نام میله و احمد مادرشی جناب آمینه، حضرت آمینه سلام الله علیها این نام را برای رسول گرامی انتخاب مونه. مادرشی حضرت آمینه است، دایشی 2 نفر است، یک ثوبیه است که 4 ماه شیر داده رسول الله است، رسول الله را شیر داده، و دوم حلیمه سعدیه است که رسول گرامی را خلاصه و آغوش مادری فراهم کرده. اسم پدر رسول الله عبدالله است و پدر عبدالله حضرت عبدالمطلب است و پدر حضرت عبدالمطلب جناب هاشم است و پدر هاشم حضرت عبد مناف است. خب اینا از این عالم که سلسله است تا حضرت اسماعیل، حضرت ابراهیم که اجداد رسول گرامی است که قبلا خدمت شما ذکر کردی
که حضرت ابراهیم 2 فرزند داره. یک فرزند از جناب سارا که حضرت اسحاق است و انبیای یهود تا حضرت عیسی علیه السلام از او سلسله است. و دویمنه فرزند چی که جناب اسماعیل است از حضرت هاجر است که آخرین سلسله شی امی سلسله نسب رسول گرامی است که از حضرت اسماعیل علیه السلام شروع مشنه تا رسول گرامی صلوات الله علیه. از تمام مای تخمونی عبد مناف که است 4 اولاد داره. 2 زنا مثلا جڑوا است، هاشم و عبد شمس. وقتی که در دنیا آیا اینا پای هاشم در پیشنه عبد شمس چسبیده است. وقتی که ایرا دکترها خلاصه جدا مونه بازوچم خونریزی بسیار زیاد مشنه که بعضیا تعبیر مونه که نتیجه ازی امی سلسله بنی امیه استن و اوجی نتیجه ازی امی کربلا استن که نسل بنی امیه خلاصه ای کربلا را دایی صورت که است رقم کدن و دایی صورت که است برای مردم خودون خورا نشان دادن. بعد از جناب عبد مناف او زمان رواج اینی بوده که خانه خدا برای تمام حاجیا یعنی من تمام قبایل مختلف بودن، کسی که کلیددار خانه خدا بوده او رئیس تمام قبیله ها بودن. لہذا در زمان خو عبد مناف رئیس کل قافله است و از بعد که است جناب هاشم است. جناب هاشم یک عجیب شخصیتی بوده، یک عجیب شخصیتی داشته که بین مردم خلاصه کلن سلسله نسب رسول الله تمامیش بر ادیان ابراهیمی است و تمامیش موحد است. منیزی سلسله نسب رسول گرامی یک نفرم مشرک نیست، یک نفرم خلاصه لوبالگیری من زندگیشی نیست. جناب هاشم امین مردم مکه را از شراب نوشی منع مکد، از زنا منع مکد، از موسیقی منع مکدن و اینا را که است طرف خیر دعوت مکدن که شما خلاصه سیله رحم داشته باشین، دوستی داشته باشین، پدر و مادر را احترام کنین و او چیزایی که ارزش های اسلامی است اینا تمام که است من سلسله نسب رسول گرامی است. بعد از جناب هاشم فرزند چی عبدالمطلب است. مطلب نام برار هاشم است، اما عبدالمطلب را چرا عبدالمطلب یعنی بنده مطلب. وقتی که هاشم از دنیا موره در آخری لحظه برار خو مطلب را موگه که ای یعنی فرزند از مرا خلاصه که است نامش شیبه بوده، فرزند از مرا تو باید که است سرپرستی کنی. از او خاطر چون که یه اموی خور زیاد دوست داره جناب مطلب را و از او لبه امویش هم زیاد ای را دوست داره. بسیار یک آدمی خلاصه وقتی که جوان مشنه، جوان برومند است، جوان پاکیزه است، لہذا نام از او لحظات عبدالمطلب یعنی بنده مطلب یا غلام مطلب است نام از مشنه. برحال یعنی پدر بزرگ رسول الله نامش چی است؟ حضرت عبدالمطلب. و حضرت عبدالمطلب هم در زمان از خود رئیس کل طایفه ها است. شما فرض کنین من از مو مردمم چی است؟ تمام آزرم منشی طایفه است و هر طایفه از خود یک سرکرده یا یک کلان داره و کل از اینا ملاو مشنه مثلا هزاره جرگه تیار مونه و منیزی هزاره جرگه که هر کسی که هیڈ شی تیار مشنه او خلاصه که است کلان ازی قوم گفته مشنه. اینن در مو زمانم امیتر بوده که کل قبایل را سردار شی یا کلان شی حضرت عبدالمطلب است. میخوایم یک دو نمونه که نمونه تاریخی است و تاریخ ساز است خدمت شما نسبت به زمان حضرت عبدالمطلب را خدمت شما بیان کنم. یکی از نمونه هایش چی است؟ حضرت عبدالمطلب نظر مونه اون زمان اینی رنگ بودک هر کسی که بچه زیاد داشت امو زور داشتک، امو پاور داشتک. لہذا حضرت عبدالمطلب از خدا میخواه که ما دادن فرزند داشته باشم. وقت خدا عهد مونه
هر وقتی که بچهای از ما، یعنی بچه از ما نه دخترا، بچهای از ما وقتی که دادن رسید، دادن بچه وقتی که داشتم، ما یک از اینا را درای خداوند عالم قربانی منم. امو تر که حضرت ابراهیم علیه السلام حضرت اسماعیل را در قربانگاه مبره، جناب عبدالمطلب هم امی تر اهد مونه که یکی از بچهای خور خلاصه مبرم، بسم الله الله اکبر، درای خدا که است قربانی منم. خلاصه اولاددار مشه، در زندگیش برکت مایا، اولادایش زیاد مشنه تا این که دادن بچه مشنه، اولادایش دا بچه میرسه و داومنشی که یعنی از تمام بهتر بوده و از تمام کسته، از نظر شیبشاب، از نظر شکل و شمائل، از نظر خوبصورتی، از نظر قوه گفتار، از نظر نفوذ گفتار و از نظر کردار از تمام بهتر بوده و تمام مردم مدینه دوست داشته و جناب عبدالله بوده. لحاظا عبدالمطلب اراده مونه بچه خور تمامی شکوی مونه که ما قد خدا عهد کردم که اگر تعداد یا شما دار رسید، یکی از شما را درای خداوند عالم قربانی کنم. آلی شما بگین کدام یا شما را کسی قربانی کنم. و خود جناب عبدالمطلب در اینجا قرآن اندازی مونه، لاتری بدر مونه خلاصه که نام کدام از بچه های اسمه بایا. وقت خلاصه تمام نامار لکایی مونه و منی از اینا 3 بار قرآن اندازی مونه و هر 3 بار که نام حضرت عبدالله روی دروی مایه که نتیجه میگره که باید کی قربانی شونه؟ حضرت عبدالله قربانی شونه. آلی تمام برارا عبدالله را خوش داره، هر برارش مگه بابی خور مگه که ایره قد از ما چینج کنو. وقتی که مردم مکه خبر مشنه، اونام نزد حضرت عبدالمطلب مایا مگه اهلکو ای قسمی که کده پروا نداره، اگر میخوای قربانی هم کنی کم از کم عبدالله را قربانی نکنو. تمام مردم مدینه جناب عبدالله را دوست داره. آخر که مردم مدینه پیشنهاد میده که بیا یک کاری مونی، مو هم که خدستو خلاصه مو هم نمیخوای که عبدالله قربانی شونه. خبری چی کار مونی؟ بین شطور و بین حضرت عبدالله که قرآن اندازی مونی، هر کدامشی که بدر شد اونمون قربانی مونی. یک طرف دادن شطور میله و یک طرف جناب عبدالله است. قرآن اندازی مونه توخمونه نام عبدالله بدر مشنه. دوباره دا شطور 20 شطور مونه، بازم نام عبدالله بدر مشنه. 20 30 منصیر 40 میرسه تا د 100 شطور. وقتی که د 100 شطور میرسه ایچم وقتی که قرآن اندازی مونه نام اسکی بدر مشنه، نام 100 دنه شطور بدر مشنه. لہذا جناب عبدالمطلب بخاطر ازی که هم عهد خورا بریش وفا کده باشه و هم ای که مثلا بچهشی بچاو شده و هم بچه فرزند مانند حضرت عبدالله در شکرانه ازی خلاصه 100 دنه شطور را قربانی مونه. خب یک از کارهایی است که در زمان حضرت عبدالمطلب شده. میخوایم در این چی من بریکیت خدمت شما یک دنه داستان را عرض کنم. یک از داستانایی که بسیار عجیب است، خدمت شما اشاره کرده بودم که یکی از قبرستان ها در نام جنت المعلا است. قبرستان جنت المعلا در مکه است و منی از قبرستان جنت المعلا چی کسان مدفن است؟ مثل عبد مناف است، مثل حضرت عبدالمطلب است، مثل جناب خدیجه است، حضرت ابو طالب است و هستیای دیگر از بنی هاشم و هستیای دیگر از صدر اسلام منیزی جنت المعلا دفن است. و ایلا با اونایی که خانه خدا رفتن دیدن، ای طرف خانه خدا قبرستان است که نامشی یا جنت المعلا معروفه یا قبرستان حضرت ابو طالب معروف است. بس خانه کعبه مایا دامین فاصله پیدا اگر بوری خانه کعبه مایا بس او طرف ازم که یک دنه قبرستان بوده. ای قبرستان هم بسیار کهنه قبرستان بوده، قبرستان صدر اسلام بوده، خیلی استحاد اینجا مدفن بوده. وقتی که حکومت عربستان میخواه که روڈهای کلان تیار کنه، کلان شاره تیار کنه، او قبرستان دیگر مسمار مونه. وقتی که قبرستان را مسمار مونه از بلیشی روڈ تیار مونه اونجی بلدوزر چڑاو مونه، دو دنه جنازه از اونجی پیدا مشنه. دو دنه جنازه بالکل تر و تازه است. یک جنازه مرد است و دیگهشی جنازه زن است
و حتی برای بدنهای زنا نشان تازیانه هم است. بس اینا مایه خلاصه اردو جنازه را دی ان ای تست مونه از نظر تاریخی سرچ مونه مطالعه مونه خبرین ده چی نتیجه میرسه؟ ده زی نتیجه میرسه که ای اردو جنازه یک شکی است یاسیر و دویمنیش سمیه است. یعنی یاسیر و سمیه است که اینا پدر و مادر جناب عمار یاسیر است که اینا در زمانی که تازه مسلمان شده بودن و در دست ابو سفیان اینا در شهادت میرسن و حتی امو تازیانه ای که او زمان زده بودن هنوز که است ای نشانهای تازیانه گواهی بر وحدانیت را میدن. چرا که ای اردو وقتی که مثلا اینا را در زمین امیتر بسته کده بودن دست و پایشی و اینا را در زمین گرم خو داده بودن و کوره وقتی که میزدن هر چی مو گفت بگی که است ای بود خدای از مو است. اما ای دو بزرگوار مو گفتن اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. اینا گواهی میدادن بر وحدانیت خداوند عالم. او تازیانه چی بودن؟ نشانه گواهی از اونا بودن که امروز از وقتی دو جنازه به در مشنه هنوز او نشانه گواهی برای زنا موجود هستند. بعد از او خوب او قبرستان خو مسمار کردن. ای دو بدن متحرک کجا میارن دفن مونن؟ میرن دمینجی جنت المعلا دفن مونه. انشالله وقتی که رفتین خانه خدا رفتین خلاصه در جنت المعلا حتما زیارت بورین، هر روز زیارت بورین. شاید کسی یعنی بعد از جنت البقی بسیار مقدس ترین یک قبرستان است در سرزمین مکه، امی قبرستان ابو طالب یا جنت المعلا است که ایتر هستیا و ایتر بزرگا در اینجی دفن است. خب رسیدی در زمان حضرت عبدالمطلب. ایره که منی بریکیج گفتم از این خاطر گفتم که تاکی مو بدانی که درباره کدام سرزمین درو که است حرف میسنیم. جناب عبدالمطلب یک از واقعی دیگه که در زندگیش مشنه چی است؟ یعنی برای خانه خدا حمله مشنه. اکثر بچای ریزه امو اصحاب فیل را یا فیلم شی دیده یا انیمیشن شی دیده یا منی مثلا اسکولا خانده و بزرگام خبر داره. خب این واقعیت چطور مشنه؟ میخوایم درباره از یک چند جمله عرض کنم. مردم مدینه اونایی که از زباد آباد شدن اکثرش یهودیا است و دمن یمن صنعا یمنم در عربستان تچ است. دمن صنعا شخصی بادشاه تو اتیار مشنه دنامی زونواس. ای بادشاهی اونجا اتیار مشنه. وقتی که بادشاه تیار مشنه ای یهودیا یعنی چاپلوس تایپ است. اینا فوراً کسا بادشاه رو کوئی مونه مراعات میده. خلاصه قد ازی کسا کمک مونه تاکی بادشاه طرف زنا فیصله بیده. خلاصه بادشاه قد زنا سات میده و اینا کسا قد کی جنگ مونه؟ قد عیسایای نجران جنگ مونه. نجران منطقه است که اونجی تمام یا اکثر کسا عیسایی است. اینا خلاصه قتل عام مونه عیسایا را خندق کلان که است تیار مونه آتیش میله منیزو که است زنده زنده خیلی از عیسایا مگه یا یهودیشین یا بس که است کشته شونین. اینا که است اونجی کشته مشنه. از منیز اینا یک نفر فرار مونه مایه در روم. وقتی که ای در روم مایه بادشاه روم را چی موگه؟ چون که بادشاه روم هم که است مسیحی مسلک است. او را موگه مثلا قد از مو کمک کنو درو عیسایا قتل عام مشرک صلوات بخوانین. مایه در پیشی بادشاه روم چی موگه؟ موگه ملک از ما از نجران بسیار دور است که ما بایم شما رو کمک کنم یا فوجی رای کنم بسیار برای ما سخت است. اما باید چیکار کنم؟ یک دنه خد رایی مونه برای بادشاه حبشه که اون که است عیسایی بودن. برای زو تمام جریان لیکایی مونه قد از این نفر ای فورا مور پیش بادشاه حبشه و بادشاه حبشه شخصی را انتخاب مونه در نام ابرهه و ابرهه را مگه بورو بله یمن و ای زونواس را خلاصه در کیفر کردارش برسن.
این مایه قد لشکر بسیار کلان از تمام اول که برای یمن عمله مونه و یمن را میگره از گیری زونواس و اینا را که تمام ختم مونه و سپاهیای شام و خودشی اونجی که مسیحیت را اعلان مونه. اما این درو میگرنه که نزدیک یمن نزدیکترین نقطه چی است؟ مکه است. اما هر سال مردم جوق در جوق مورن. یعنی یک رسم قدیمی بوده طواف مکه، حتی مشرکین مکه هم طواف میکردن. یک رسم قدیمی بوده. اونا که بت‌های خوره من خانه خدا اشته بودن. 360 دانه بت که از مشرکین من خانه خدا بودن. یک صلوات بخوانین بر محمد و اهل بیت. آخر کار ای ابرهه چیکار مونه؟ من خود صنعا یک کلان کلیسا تیار مونه. ای قدر خوبصورت کلیسا تیار مونه که ثانی نداره. از کعبه کده خوبصورت تر تیار مونه و مردم صنعا را مگه دیگه حق ندارین در مکه بورین. اینین جباین هر عبادت را انجام میدین منیزی کلیسا انجام بدین. حتی اگر طواف مونین باین طواف خورم امین جی انجام بدین. اما مردم یمن گوش نمونه و مردمی شبه جزیره و دیگه مناطق اصلا که گب زیرش توجهش نمیده ابرهه را. اینا باز متر که هر سال در خانه خدا باید. آخر ابرهه اراده مونه یعنی ده حسد مبتلا مشنه که بابا مای قدر کلان کلیسا برای زنا جور کدوم. اینا بازم که ده اینج عبادت نمونه. معبد زنا بازم که کعبه است، خانه خدا است. لحاظه ای چیکار مونه؟ اراده مونه که ما خانه خدا را در خاک یکسان مونم. مورم کلن خانه خدا را خراب مونم. دیگر نه جای زیارت باشه نه جای طواف باشه. ای حدود 70,000 سپاهی جمع مونه و غیر ازی که فیلهای بسیار کلان کلان را جمعوری مونه که بورا کل شهر مکه را تباه کنه. وقتی که این آیه میخواه حمله کنه بله شهر مکه، تمام قبایل مکی مختلف مثلا عربها منی خود جمع مشنه پیشی کلان از خود خود جناب عبدالمطلب مایه مگه مو شنیده که ابرهه میخواه برای مکه حمله کنه و مو که استطاعت ازیر نداره که از خود دفاع کنی. لہذا جناب عبدالمطلب را مگه تو برو ڈسکشن کنو مذاکره کنو قد ابرهه شاید امی جنگ نشونه. اگر خراج میں خوایا باج میں خوایا یگو چیز میں خوایا مو میدی لیکن کیسا بگی خانه خدا رنج خراب نکو و بریز مو حمله نکنو. خبر این جناب عبدالمطلب مورا برای مذاکره و هم انتظار است. خب دو دنا رئیس است دیگه. ای رئیس مکه است و رئیس صنعای یمن است. اردوشی منی خو بیس مونه. خبر این جناب عبدالمطلب ذره برابر پیش از زاری نمونه نه سر خورتا مونه. فقط که است چون که شترهای حضرت عبدالمطلب را فوجیای زنا محاصره کردن، گرفتن، مصادره کردن. لہذا ای فقط یک جمله مگه ابرهه را مگه مرا شترهای از مرا بیدی. ابرهه مگه ما خیال کردم تو برای زیمایی که دباره خانه خدا دوی مو بحث کنی تو شتر خور میخوایی. باز اینجا جناب عبدالمطلب چی مگه انا رب الابیل، ما پروردگار شترای از خود خواستم اما او خانه از خود خو رب داره. ما ربی ازی شترا استم. امین چی میخوایم درون بریکیت خلاصه یک نکته اخلاقی از این خدمت شما عرض کنم. شما توخ کنین حضرت عبدالمطلب چی مگه یعنی خود خورا اینجا رب گفته رب الابیل یعنی ما رب شترها استم. رب کی است در معنی عربی مخصوص خداوند عالم نیه. دیدیم مو همیشه میگی ای رب یعنی ترجمه شی که در فارسی است ای پروردگار. این ترجمه رب است. خب رب کی مو میگی ای رب کی است برای هر کسی کی پرورش دهنده است برای زو رب استعمال مشنه. یعنی علی ای شترا را کی پرورش میده کی تربیت مونه کی شکم زنا را سیر مونه جناب عبدالمطلب. و دزیج ای کس عبدالمطلب کس ای ربی از شترا است. دیگر نشانش یا مثال چی است؟ منی قرآن مجید است که قرآن مجید را میخوانیم بسم الله الرحمن الرحیم رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. یعنی اکثر در نماز ایره بزرگای اسمو میخوانه. آدم در دعای سردیست ایره بخوانه. چرا؟ چون که این یک جمله یا یک لاین که است این دعا برای پدر و مادر است. یعنی رب ارحمهما
کما ربیانی صغیرا رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. ای پروردگار ازما، ای رب ازما، تو رحم کنو بریزو دودن رب که او از ریزگی مرا تربیت کده، مرا پرورش کده. پس که شما توخ کنین پدر و مادر را من قرآن مجید خداوند عالم رب مگه. این خبر چی است؟ بی به خاطر عظمت پدر و مادر است. شما توخ کنین یک دن مادر تمام هستی خوره برای اولاد قربان مونه. یک مادر خواب خوره، خوراک خوره، خوشحالی خوره، تمام چیز خوره برای اولاد قربان مونه. از او طرف یک دن پدر هم همی است برای ازی که اولاد چی از گشنگی از بین نره، برای ازی که اولاد چی خلاصه مطابق روز مطابق استاندارد معاشره چی زندگی کنه. ای بابا بیچاره چی کارا را انجام نمیده، مهنت مزدوری ای مونه، ریڈی ای میچالان نه، تندور ای داره، خلاصه دکانی کولا ای مورا، مختلف سختترین جایا و در سختترین ایامی که تارگت کلینگ بودن. بازم متوخ منی پدرای اسمو یکشی دیوتی شی در سریاب است، یکشی در سکتریت است، در مختلف علاقه هستند. یعنی چی؟ حاضر است که سر زنا بوره، حاضر است که برای سینه زنا گولی بلگه، اما بچایش گشنه نمونه. مگر یک دن پدر غیر از دیماند داره، غیر از اینقدر که مهنت مونه، اینقدر سختی مونه، چون که ای پدر ای مادر اینقدر د شدت سختی برای فرزندان خو عظیم قربانی میده، لحاظا ای درجه را قرآن مجید داده. پس وقتی که خواستین دعای سردیس بخوانین کوشش کنیم که منیزی دعای سردیس خو امی یک دعای دیگر هم اضافه کنی که رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. خدایا برای پدر و مادر از من رحم کنو. وقتی که ما ریزه بودم، کودک بودم، حتی زور یک دن مرچه را نداشتم، مثلا امو قدر طاقت نداشتم که آور خود ما بخورم، امو قدر طاقت نداشتم حتی د برابری هوا، د برابری گرمی یخی از خود دفاع کنم. اما ای پدر از ما بود، ای مادر از ما بودن که امروز مرا دزی روز رسنده. پس که آدم لحظه به لحظه آن به آن برای پدر و مادر خو بالخصوص جوانا وقت داستانای چی زیاد خدمت جوانا بیان کردم که دنیا می خواهین احترام پدر و مادر، آخرت می خواهین احترام پدر و مادر، عزت می خواهین دست پدر را بوسیدن، پای پدر را بوسیدن، دست مادر را بوسیدن، پای مادر را بوسیدن، شهرت می خواهین، هر چیز دنیا می خواهین، یعنی دور جایی نیست. شما توخ کنین بهشت را خدا کجا قرار داده؟ بهشت را برای بهشت چقدر جتن کنی؟ بابا مگه زیاد سخت نیه بهشت حاصل کدو. بهشت منی خانه تویه در زیر پای مادر تو است. یک صلوات بخوانیم بر محمد. پس یک از چیزایی که بسیار مو باید در زندگی خود داشته باشی امی هنرنمایی کنی. آدم هوشیار، آدم زیرک کسی است که خلاصه از عام چیز، از ریزه چیزا خوب استفاده مونه. آجی آقای قراتی یک دنه مثال میده درباره خلاصه بعضی چیزا. یک از مثال هایی که میده اینی است، مگر زنی که کفایت شعار است، زنی که هوشیار است، زنی که به معنای درست که است خاندار است، از پوست مالتم که است و خلاصه مربت یار مونه. اما زنی که کفایت شعار نیست، زنی که نمفهمد خانداری، زنی که نمفهمد اولادداری، عقل درست حسابی نداره و را تو لاکار روپیم بدی بازم او بچت نمیتنه. پس آدم چیکار کنه؟ یعنی بعض انسانا ای رنگ است حتی از پوست مالتا چیکار مونه؟ برای خو مربت یار مونه. اما مو از شما باید نمیتر باشه زندگی اسمو بهشت د خانه آدم، دنیا د خانه آدم، آخرت د خانه آدم، یعنی پدر آدم، مادر آدم. لہذا د کثرت آدم ای دعا کنه هم برای ای پدر مادری که مور د دنیا آورده، هم برای پدر و مادر ازونا و هم امیتر اجدادی ازمو تا حضرت آدم علیه السلام. شما خبر دارین امروز مو از شما یک عظیم هدیه داره. او هدیه چی است؟ عشق علی مرتضی. او هدیه چی است؟ عشق اهل بیت اطهار علیهم السلام.
شما چی خیال مونین این عشق علی خود به خود شما را ملاو شده؟ در دنیا آمادین من سینه شما خلاصه نام علی مرتضی را جای کردن؟ نه، قسم به خدا ایترنی است. خبرین سالهای سال یعنی بزرگای اسمو، پدر بزرگای اسمو اینا قربانی دادن، اینا شهید شدن، قصرای از اینا منار درست شدن، نسل کشی شدن، یعنی بسیار زیاد قتل عام شدن تا نتیجه دهی رسیده که امروز ما شما که در علمدار روड ششته در فخر گفته میتنی که ما محبان علی مرتضی علیه السلام هستیم. ای که مثلا مو آماده در این چی در این شدت بعض اوقات بعض انسانا یعنی این نعمت را از دست میده و هم کسته منی پشتوانه ممکنه که غلط باشه، اما مو شما که در این شدت در این حدت حاضر استی و صبح و شو که دعای اسمو امی است بی ابی انت و امی یا صاحب الزمان یا ابا صالح المهدی ادرکنی یا مهدی جان یا مهدی جان یا یوسف زهرا پدر و مادر اسما ای جان اسما 1000 بار فدای اسو. آیا امین جی تمامی از مو شما در جرأت امی جمله را نموگی؟ مثل زهیر ابن قین وری زهیر ابن قین شب عاشورا بال مشنه امام حسین وقتی که موگه ما چراغا را خاموش کدم شما را کس نمینگرنه اینا دشمن از ما است تمامیشون بال شده بورین تمام یارای خور موگه. وقتی که دوباره چراغ روشن مشنه یک نفرم نرفته، یک گوشه عباس علمدار درو اشک ریخته رئی است، یک گوشه حبیب ابن مظاهر است، اما زهیر ابن قین بال مشنه یا حسین جان اگر 1000 بار زهیر را زندگی میلاو شونه و با هر بار که است زهیر کشته شونه و درای حسین قطعه شونه بعد از او که است ای بدنی از مرا آتش بزنه از آتش از او خاکستر تیار شونه نور ده هوا اوراو کنه دوباره مرا زندگی بیده 1000 بار قد از ما ای کار شونه بازم ما یا حسین مگم. آیا امی جذبه را مو شما نداره؟ قسم به خدا داره. ممکنه در نماز بعض اوقات بعضیا سستی کنه، در روزه سستی کنه، در تلاوت قرآن سستی کنه، ولی در عشق اهل بیت شما تو کنید از ایش آوا ماتمی آره ماتمی جواناره عجیب استمنه زینار سلام جذبه زینار سلام است. خب اینا چی است؟ اینا امو عشق اهل بیت وقتی دزی کیفیت دزی شدت دسمو رسیده مطلب ازی چی است؟ مو باید قدردانی با کلای خوب باشی، مو باید قدردانی بزرگای خوب باشی، مو باید قدردانی از زنا باشی. شما توخ کنین در زمان عبدالرحمن نسل کشی مشنه 50% از مردم اسمور در جرم شیعه بودن از بین مبره قصرهای زنا قدکپریای زنا مینار تیار مشنه، ولی عشق اهل بیت را از سینه های از مو گرفته نمیتنه. 20 ساله جنگ بری اسمو مسلط مشنه که نه منیزیک است خلاصه قومی جنگ نه مذهبی جنگ است نه جنگ کافر است نه جنگ لسانیت است، یک جنگ که بعضیا که دنشه قدرت به خاطر قدرت نمایی از خود خو ما یا منی پاکستان قتل عام مونن. وقتی که قتل عام شدن در ضمن از بعضی از کسانی که در کرایه برای سونا کار میکردن مثلا لشکر جنگی مثل خیلی چیزای دیگه که اینا بعض اوقات میگفت تا 2014 مو 1000 قوم را از کویتا بیرون مونی اونا خیال میکرد قچار دماکه اینا دیگه علی را ترک مونه قچار بم دماکه قچار دن تارگت کیلینگ دیگه اینا نامای خوره حسن و حسین نمیله. الحمدلله متوخ منی هر چی نسلی نو مایا یعنی غیر از علی دیگه نامی نیه، غیر از حسن دیگه نامی نیه، غیر از عباس دیگه نامی نیست. هیچ وقت بس پایی نکده این مردم اسمو. پس این جذبه وقتی که درونی اسمو آماده باید مو چی باشی؟ قدردانی پدر و مادر باشی. سلام برستو ای مادر، سلام برستو ای پدر، ای مادرم تو شیر پاک دادی، ای پدرم تو لقمه حلال ده خانه آوردی. امی تربور و تمام اجداد خورا آدم قدردانی کنه. زیاد اگر نمیتنی کم از کم امی دواره ده کسرت بری پدر و مادر و اجداد خو آدم
هم بخانه رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. جوانایی که حفظ داره اگر ندارین بورین منی گوگل سرچ کنین و امی آیت را بدر کنین خودون شما و امی را حفظ کنین و انشاءالله که است آدم خیر منگرنه. وقتی که از دست آدم پدر و مادر آدم خیر بنگرنه. خب رسید دزی جای جناب عبدالمطلب چی مگه؟ انا رب الابل، ما رب شترها هستم. خانه و کعبه از خود رب داره، پروردگار داره، تو میدانی او میدانه. شترها گرفته واپس مایا. وقتی که واپس مایا تمام قبایل که صدرای شمده یا عبدالمطلب بفرمایید چی مذاکره کردین؟ خبری چی مگه جناب عبدالمطلب؟ تمامیشم خانه های خو خالی کنین و تمامیشم مال مویشی خور گرفته بورین دره پناه بگرین. تمامی از اینا که سمای دره پناه میگره، خانه ها را خالی مونه. برای ازی که ابرهه قد فلای خون و قد 70,000 لشکر باید برای خانه خدا حمله کنه. روزی که وقتی حمله مشنه صبح تایم است، یعنی اعلان حمله مشنه، ناقوس حمله بجاو مشنه. بعد از او که تا اینا میخواه حمله کنه تو مونه از طرف دریا، از سمت دریا ابابیل ها حرکت مونه مایه برای خانه خدا. این قدر لشکرش زیاده، این قدر زیاد است که بالکل آسمان را تاریک کده و امی لشکر زینا هنوز هیچ کاری انجام نداده ولی روب و وحشت را در دل ابرهه و سپاهیانش انداخته. وقتی اینا تخمونه من منقار یا من چون چی از اینا چی است؟ یک سنگی ریزه است. من 50 از اینا سنگای ریزه را گرفته. ریزه یک دنه ابابیل چقدر سنگ بال میتنه؟ قدر یک دنه پوتلی یا ازوم ریزه تر دیگه، یعنی قد سنگ رو بال میتنه. خب اینا رو بال مونه. وقتی که ازول به اعلان حمله مشنه اینا حمله مونه. اینا سنگار وقتی که حمله مونه هر سنگ یزی یک نفر رو مکشه، یعنی 70,000 سپاهی را ختم مونه. یک رنگ وقتی که سنگ در سر زینا می لگه در هر جایشی یعنی گوشت بدن از استخوان جدا میشه. کی چی است؟ عذاب الهی است، کمک الهی است. دیدی خداوند عالم می فرماید بسم الله الرحمن الرحیم الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. دیاد شما باشه الم تر کیف، در یک انداز مگه که مو اصحاب فیل را چیکار کردی. در اینجی برای امزونا است. بالاخره فوج ابرهه را خدا زد. اونایی که مگه دایرکت یا الله مدد بگین. فوج ابرهه را خدا زد یا ابابیل زد؟ جوابش چی است؟ هم ابابیل زده و هم خدا زده. وقتی که مو یا علی مدد مگی در این زمانه یا علی مدد مگی، اونا مگه نه فقط یا الله مدد بگین. بابا خود قرآن درو کسا امی راه وسیله را نشان میده. خدا مگه که وابتغوا الیه الوسیله، یعنی در درگاه اسم امادین تو روی آبرو نداره، قد یک وسیله بیا، قد یک چیزی بیا که مثلا برای سو آبرو درست کنه. برحال وقتی که مثلا اینا حمله مونه تمام از لشکر از بین مور یک چندنیش دوتا مونه، از جمله خود ابراهام دوتا مونه. خود ابرهه که دوتا مونه در دمیرا یک دنه ابابیلی رو پیچه مونه، امون جیره یک دنه سنگ میزنه که میزنه ای میرسه تا صنعا، در صنعا جان میده، تا صنعا میرسه گوشتای بدن زیم جدا مشنه. آلی خدا خبر چقدر اسپیت بوده، چی رنگه که اونایشی هنوز که است نه ساینس ثابت است ولی اصل ماجرا ثابت است. منی قرآن مجید است شیعه و سنی و حتی که است عیسایی و غیر عیسایی تمام نقل کرده. ای واقعه را که در این چینا که است خلاصه شکست مخوره. اینا را کی شکست میده؟ اینا را ایمان ابو طالب، ایمان عبدالمطلب اینا را که است شکست میده. جناب عبدالمطلب وقتی که قبل از حمله مشنه تمام خالی مشنه تنها مایه در خانه خدا، دروازه خانه خدا را قفل شیر میگره و زار و قطار اشک میریزه. یعنی از این چی معلوم مشنه؟ اینا پورا نسل موحد هستند و نسل در نسل از اولیای خداوند است. جناب عبدالمطلب میدانه که چی خبر است. جناب عبدالمطلب خبر داره که ابرهه جرأتی نمیتنه باید خانه خدا را از بین ببره، کمک خدا را حس مونه. در اینجا یک دنه درس برای از شما هم است که مگه هیچ وقت شما از تعداد خود ترس نخرین، هیچ وقت از کمی ابزار اسلحه انسان ترس نخره. یکی از داستانهای دیگه سالهای قبل وقتی که طالبان آمد
این دفعه نه ای که مثلا دراما ولا امده دفعه قبل که امداد دمو شکل وحشی خودون خو آمدن، امو شکل جانور بودن خودون خو که ربطی د دین و اسلام هیچ چیز ندارن. وقتی اماد قتل عام کردن من افغانستان، وقتی که وارد شدن حدود 20 سال پیش بودن و من پارچینا را مینا درون شدن. یکی از مناطق را که یکی از دوستای اسمو از علمای پارچینار قصه مکدن آلی در رحمت خدا رفتن که خدا انشاءالله مغفرت کنه. ای خود از این خلاصه جز از این جنگجوها بودن، جنگ کده بودن. مگر یکی از جاهایی که جوانای اسمو محاصره شده علاقه صده بوده، مگر محاصره در این معنی که از 4 طرف طالبان است، اینا مسلسل که است یک شب و روز قد زنا جنگ کده. اینا تعداد چی مثلا حدود 35-40 نفر است، اما پورا لشکر رو کده دیگه اسلحه زنا تمام شده. اونجا که خبر میده اونا درو آمدن میتونه که مثلا تمام راه محاصره شده که اسلحه برای زنا بیاره. اینا مگه مو چیکار کردی تمامی مو شیشتی گفتی آلی خلاصه کلمه خو میخوانی دیگه راه نداره جز شهادت. مگه تمامی مو وضو گرفته رو در قبله شیشتی زیارت عاشورا را خواندی. وقتی که مگه زیارت عاشورا را خواندی مگه تاوال زیارت عاشورا را که وقتی تمام کردی نمازشی تمام نشده بود 2 رکعت چی که یک دنه خبر آورد از بنیم زی دوستای خودون مو مگه باین یک دفع انبار توخ کنین استور توخ کنین مگه رافتی توخ کردی پور از اسلحه است. مگه تا 2 روز دیگه که اسمو مقاومت کردی تا که خلاصه از او طرف کمک رسیدک برای اسمو. یعنی اگر آدم بخواهد یعنی چند شاو درو مثال میزنم یک دنه مادر دعا مونه برای ازی که تشنگی بچهش رفت شونه از زیر پای بچهش آب زمزم جاری مشنه. اگر بخواهد یعنی تمام قوم ده نابودی است. اگر لشکر ابرهه باید حمله کنه یک نفر را زنده نمیله. خدا میدانه چی رنگ درد دل کده جناب عبدالمطلب که خداوند عالم لشکر از ابابیل را ده کمک حضرت عبدالمطلب رایی کده. پس هر وقت که خواستین بالخصوص جوانا اگر یکو خاص هدف دارین برای هدف خو مضبوط باشین. بابا ما داینی جای رسیدنی استم بابا بس جان سوری اعلان ندی ایسر نی است که یک روز بخوان یک روز نخوان. نه جان سور اعلان ندی تو میرسی تو میتنی. خداوند عالم درون از تو استعداد اشته. هر جوانا منی هر مثلا تو منی بازیار ریاضی ده سمجھ چی نمایی مگه ما چیز نفهمم بابا خدا مگه تو میتنی مگه این چیز را این منفی فکر را از منی خو بدر کنو که ما نمیتنم. نه تو میتنی. ما نمیتونم مثلا کسا آرمی چیفی پاکستان تیار شنم جوانا اسمو که منی فوجه اما اگر تو مهنت کنی تیار شده میتنی. باید بعد از جنرال موسی ده جنرالی دیگه ایچه منی اسمو مرتوم بود. شما جنرال موسی رو برین زندگیش مطالعه کنین از کجا دا کجا میرسه. یک چیز است درون جنرال موسی امید است. امید داره. یک چیز است که اراده بسیار مضبوط داره. 1965 هیرویش کی است؟ جنرال موسی است. مو میتنی هیچ چیز نیه پیش ازی فوجیه پیش پاکستان هیچ چیز نیه است. انڈیا قد تمام مثلا کسا چند برابر طاقت پاکستان است ولی اراده مضبوط است. وقتی که اراده مضبوط شد کامیابی خود به خود است. پس جوانای عزیز منی تعلیم کی هستن شما میتنین. آینده پاکستان در دست شما است. آینده کل نه فقط شهر کویتا رو شما نجات داده میتنین پورا پاکستان رو شما نجات داده میتنین. برحال یک کلان خلاصه خداوند عالم لطف مونه برای اهلیان مکه. خب بعد از او دوباره اینامای خانه خود جور مونه. خانه خدا خوب نه خراب شده نه دیگه دوباره اینامای در خانه خود آباد مشنه. و بعد از اینکه است باید چیکار شونه یعنی خدا قدر کمک کده قدر زی مردم باید این مردم چیکار کنه باید شکر خدا را ادا کنه. باید تمامیش موحد تیار شونه. وقتی که خداوند عالم یک قوم را یک نعمت داد شما مردم از مورا مثلا کم مطالعه کنین 20 سال پیش را چقدر از نظر تعلیم عالم کم نیست ولی 15 سال پیش 20 سال پیش از این کده خوب بوده. من اداره افسرا ده هر لیول متوخ مکدی مثلا کسا مردم ازمو ده اونجی بوده.
من تعلیم وقتی که توخ مکدی دیگه رشک مکد دیگه قوما رشک مکد مگفت که اینا از 90% 90 تا 95% که اینا چی هستن؟ اینا تعلیم یافته مردم هستن. امروز هم که مردم یاد مشنه از تعلیم وقتی که تعلیم منی از موزیاد شد باید شکر کنی باید مزید پیش مو بردی نه یکی مثلا قد پیسایی فرض کو بار که سمو بیزنی تعلیم را از بین ببری که امروز از بدقسمتی اگر منی بعضی کالجا اگر 30 دنه بچه حاضر استا حاضری 3 دنه 4 دنه زیاد نی استا اگر از دیگه قوما 30 دنه استا 20 دنه زنا که استا حاضری استا متعدی روز مگفتی اونا را چی ده تعلیم کی مو فهمه اما امروز درو خلاصه یا برابری مونه یا ازمو درو که استا پیشو درایی استا هر نعمت کی یک قانون اٹل قرآن استا خداوند عالم می فرمایا که ما وقت شما رو نعمت دادم اگر شما این نعمت رو شکر کردین لازیدنکم و ان شکرتم لازیدنکم اگر شما شکر کردین ما این نعمت رو زیاد کنم اگر شما شکر نکردین کفران نعمت کردین این نعمت رو از گیر شما میگیرم پس اینجا این مردم مکه شکار مونه اینا یک گروهش خوب طرف حضرت عبدالمطلب است دیگه گروهشی یا دیگه مثلا کسا گروهشی اونا طرف ابو سفیان است و ابو سفیان ما من مردم قد افراد خو قد گروه خو چیره تبلیغ مونه مگه ایکی ابابل هادا کوما کی از مؤامات بخاطر خدای عبدالمطلب نی است بلکه بخاطر بتهای خدا نی از موست که من خانه کعبه بوده پس اینا د شکرانه بتای از خودون خو شراب خانه وازمونه خلاصه دول خانه وازمونه یعنی او تمام کلچری کی ضد ارزشای انسانی است انسانیت را از معنویت دور مونه طرف شهوانیت میره انسانیت را از اقدارش دور مونه طرف پستی میاره خلاصه دول و مستی و ناچ و گانه و شراب و شباب و این چیزا را که عام مونه خب اگر خب این در حقیقت چی است زمین انسی است که خدا اینا را یک نعمت داد اینا بجای که شکر کنه اکثر از اینا کفران نعمت کردن آلی چی کسی باید کسانی که بر معجزه الهی چشم خور بسته کده چیمای خور بند گرفته چی کسی باید اینا را بیدار کنه چی کسی باید اینا را کسی جنجوڑ کنه اینا را راه را نشان بده یک دنه منجی نیاز داره لہذا برای نجاتی از اینا تا درجه آخر پاک پروردگار عالم کی را رای منه حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم لہذا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم منی از زنا مایا و چمای زنا را واز مونه کسی که کمکی از شما را کده بود نه لات بود نه عزات بود نه منات بود نه ای بودها بودک کسی که شما را کمک کده و الله وحده لا شریک است الله کی احد و واحد و صمد است الله کی فرد است الله کی شریک نداره لم یلد و لم یولد است اینی پروردگار که است شما را که است دزی لحظه نجات دادن چی کسی اینا را بیدار مونه از این ظلمت اینا را نجات میده آخرین نبی آخرین پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم اما امروز چی خبره قرآن آمد 1,24,000 انبیاء علیهم السلام تمامیشی دو جمله گفت بگین الله یک است واجتنبوا الطاغوت یعنی خدا را یک قبول کن از طاغوت دوری کنین آیا امروز اکثر مسلمانا از طاغوت دوری منه یا نه یا روی در روی طاغوت که است سر خم کده یاد انداز دیگر بگم وقتی امروز که از دفاع مکه و مدینه یا از عظمت مکه و مدینه هر زده مشنه مسلمانا دست خورده کجا داره و دراز که در ای است در سوی امریکا داره و دراز که در ای است امروز شما توخ کنین امو یک فساد را او روز ابو سفیان زمانی که اینا را نجات دادن ابو سفیان اعلان کردن باقاعده خلاصه یعنی شراب خانه ها واش شدن یعنی دول خانه ها واش شدن خیلی چیزای دیگه که قابل گفتن نیست امروز شبیه امزی چیز است که از مکه و مدینه باقاعده اعلان شده و دمنه مکه و مدینه باقاعده به حجابی بد حجابی خلاصه خیلی از کلچر دیگه مثل مثلا
کسینو و غیره را اجازت داده شده. یا بعضی از اکترهایی که از من هندوستان موره تا دیروز اینا گفت اگر یه جای نقش پای علی مرتضی بود ایرا نگین میده کن شرک است. امروز اینا چیکار مونه؟ یک دونه اکتری مثلا ایندیا را میره نقش دیست زور کسه به عنوان یک یادگاری برای خودون خود تیار مونه. یعنی اینن امو دوره است، اینن امو دوره است. عظمت کعبه نادیده گرفته مشنه. گوشه کعبه کی جای ولادت علی مرتضی علیه السلام است. لاکها آجی تخمونه خبر در جای علی مرتضی علیه السلام است. خبر در جای ولادت علی مرتضی علیه السلام است. هر چقدر خواستن این دراد را گم کنن، هر رنگ کیمیکل استعمال کردن، هر رنگ هم نتستن، ولی باوجود چی بجای که باید طرف مولا توخ کنه، باید برای طرف علی مرتضی. امروز هم نجات چی علی مرتضی است، امروز هم مکه و مدینه نجات چی یوسف زهرا است. اما برای نجات خدا کجا توخ مونه؟ برای نجات خوی را توخ مونه که مثل زو بنده خدا وقتی که اماد خبری چی گفت مو این قدر تکنولوژی، این قدر کلو اسلحه خریده، این قدر کلو اسلحه خریده، امی که امام مهدی ظهور کنه مو کسر رای امام مهدی رو روک منی. از بیخ گوش الکه اصلا نصر الله پیغام داد گفت امام مهدی خود دور کی بات او خود مسلح جهانی است، او خود دور کی بات. تو اگر او قدر غیرت داره بیا یک نگاه چپ طرف غلامان امام مهدی کنو دیگه، بس توخ کو که تو دا کعبه نماز میخوانی یا بس ما دا کعبه نماز میخوانم. یا مثل جنرال قاسم سلیمانی کی ایز یا توپ توپ مکد گفت قرار بشی، گفت او کار نکو که مو نماز صبح از اینج بدر شونی و نماز مغرب را باید منی خانه خدا بخوانی. پس او روز چما کور شدن، او معجزه الهی را ابابیل را ندیدن، برای که چشمای زینا واشونه خلاصه رسول رحمت را رئی کردن. امروز هم چما کور شده، امروز هم کسی او عظمت را نمینگرنه، برای که چما واشونه ناچار است که وعده الهی پورا شونه. او وعده الهی امی است که منجی عالم بشریت ظهور شونه و او ظهور هم دزی رنگ است. وقتی که یوسف زهرا علیه السلام مایا درباره خانه خدا ٹیک میزنه و اعلان منه یا اهل العالم انا بقیت الله، ای مردم دنیا ما بقیت الله استم. کسی که خداوند عالم گفته بود آخرین زمان یعنی عدل الهی را، حکومت جهانی الهی را کسی که پیاده مونه و امام عصر علیه السلام است که انشاءالله مو و شما هم توفیق داشته باشیم که جزء یاران امام عصر علیه السلام باشیم، در هر فیلد دنیا باشیم. مو چیکار کنی؟ غلام غیر نباشی، امی قدر مرد باشی که غلام فقط و فقط غلام امام از خود خوب باشی، دیگه غلام هیچ کس نباشی. مو خلق برای امزی شده، خبر چی رنگ است. کربلا عجیبه، این داستانهای کربلا را که شما به عنوان مصائب گوش مونین، این یاران امام حسین را که شما منگرنین اینا چی موگه اگر قطع شنم، اگر ذره شنم، ازر ذریش صدها مایا یا حسین. و امروز الحمدلله امی میراث دمزی صورت دزمو رسیده. قسم به خدای عشق حسینی که دزمو رسیده دا آسانی نرسیده، برای از عشق حسین که تا دزمو برسه خیلی ها قربانی شدن، هزار نفرها در زندان حجاج بن یوسف در جرم یا حسین در شهادت رسیدن تا این عشق حسین در زمو برسه. لہذا این عشق را جوانا عزیزان در زی آسانی از دست ندی. امیتر که در سختی در زمو رسیده، امیتر در شدت قد کردار خوب، قد نماز، قد انسانیت، قد احترام پدر و مادر، موی عشق را گسه نگه داری. موری امشب کربلا یاد منی از سکینه بنت الحسین، دختر 3 ساله حسین، این نازدانه 3 ساله حسین.
خبر این چی مگه بستر خواب سکینه سینه بابا بود. الله اکبر. وقتی شام غریبا شدن، وقتی 11 محرم شدن، شام غریبا وقتی تمام خیمه ها را آتش زدن، وقتی که تمام بچه ها را بیبی ها را حضرت زینب یک جای جمع کردن. یک مرتبه در زینب کبرا چی خبر رسیده؟ یا زینب کبرا در جمع ازمو جناب سکینه بنت الحسینی است. تا این جمله رشیده بر زینب قیامت آماده. خدایا دزی تارکی شب، دزی دشت بلا، نه یار و یاور در زینب، نه عباس اکبر در زینب. الله اکبر. تمامی سراسیمه دنبال سکینه بنت الحسین، اما زینب کبرا میدانه این تیم سکینه کجاست. حضرت زینب کبرا سلام الله علیها طرف گودی قتل گام آیا. الله اکبر. چی نگامونه دختر 3 ساله حسین خود خورا بر بدن بابا انداخته و صدا میزنه بابا جان حسین من الذی ایتمنی. بابا جان چی کسی سکینه را یتیم کده. بابا یتیمی بسیار سخته. بابا جان طرف چهره سکینه نگاه کو. یہ چهره نازنین سکینه قسلی شمر کبوده. الله اکبر. الله اکبر. زینب نگامونه در چی صورت حضرت سکینه قد بابا گفتگو مونه این جمله ها رو مگه. بابا جان حسین یک نگاه کو طرف گوش های سکینه. انوز از این گوش ها خون می چکه. الله اکبر. زینب کبرا چی منگرنه بیبی دو عالم نزدیک آماده. حضرت سکینه را دعا خوش گرفته. یک نگاه طرف بدن برادر کده. دست را زیر بدن برادر برده. زینب کبرا صدا میزنه اللهم تقبل منا هذا القلیل القربان. خدایا یہ قربانی را از زینب قبول کنو. الله اکبر. الله اکبر. دزی شام بلا، دزی ظلمت، دزی تارکی اگر ببی دو عالم یک نگاه کنه به سوی کجا نگاه مولا. یک نگاه طرف نجف الاشرف کده. حضرت زینب صدا زده بابا جان علی. وقتی گلیای کوفه بود غیرت تو گواره نداشت. سر زینب کبرا را حتی سورج نگاه کنه، نامحرم نگاه کنه. اما بابا جان علی ای کاش کربلا بودی و غربت زینب را دیدی. بابا جان علی میدان کربلایا دختر علی مرتضایا نمخ نو نچادر دستا قدرسن بستیا بابا جان علی. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها وأجبنا يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك
خدای تو را قسم به محمد و آل محمد این مجلس را، این شرکت را، این اهتمام را، این خدمت را در درگاه از خود قبول بفرما. خدای جوانایی که دزی روزها دزی مسجد خدمت منن، صبح و شب خدمت منن، به حق محمد و آل محمد پدرها و مادرای زنا را از زنا راضی بگردان. خدای ای جمع از مور حاجت روا بگردان، ای جمع از مور زیارت حج بیت الله نصیب بفرما. خدای تمام بیمارها را ملتمسین دوار شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. تمام اسیران امامیه را رهایی عطا بفرما. تمام مسافرین را سفر شب خطر بگردان. اونهایی که به اولاد هستند اولاد صالح عطا فرما. جوانای پس بخت را خوشبختی نصیب بفرما. مریضی که برایش التماس دعا گفتن کینسر هستند، خدایا این مریضه را و تمام بیمارهایی که در این لحظه در هسپتال هستند، خدایا تمامی از اینا را شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. خدایا از جمع ازمو از مردم ازمو فقر و تنگ دستی را به حیایی و به دینی را دور فرما. خدایا در ظهور امامیه سر علیه السلام تعجیل بفرما. قلب مطهر آن حضرت را از تمامی ازمو راضی و شاد بگردان. در آخر برای تمام گذشتگان شهدا، علما، اساتید ذوی الحقوق، گذشتگان از این جمع بانیان خیر، الفاتحه مع الصلوات.